سلام دوستی عزیز، باز خوش آمدید به یک ویدیو نو. پیش از این چند ویدیو جور کرده بودم درباره سپورت تریدینگ، درباره فیوچر تریدینگ. داخل او ما شما استاپ لاس و تریلینگ استاپ لاس و او سی او تمامش شاید یاد گرفتیم. ویدیو جور کرده هستم. اگر کسایی که ویدیو را ندیده دوستان، اول ویدیو را تماشا کنید. آیا داخل صرافی بایننس داخل سپورت تریدینگ، مثلا مثل که داخل سپورت تریدینگ لیمیت است، مارکت است، استاپ لیمیت است، تریلینگ استاپ لاس است و او سی او است. آیا این چیزا را داخل فیوچر تریدینگ ما شما اپلای کردن میتونیم یا نمیتونیم؟ دوستان ویدیو را تا آخر تماشا کنید. اگر کسایی که چینل نو جوین کرده، چینل لازم سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا که روزانه آپدیت پول دیجیتال کریپتو کرنسی به شما برسه. دوستان فعلا در بایننس صرافی موجود هستم. در یک قسمت دیدم میتونین سپورت تریدینگ موجود هستم. داخل لیمیت هستم، مارکت است، استاپ لیمیت است و تریلینگ استاپ لاس است، او سی او است. میریم طرف فیوچر و داخل فیوچر میبینیم که آیا داخل ای ما شما لیمیت، استاپ لیمیت و تریلینگ استاپ لاس این چیزا را اپلای کردن میتونیم نمیتونیم. دوستان ویدیو را اسکیپ نکنید، تا آخر تماشا کنید. فعلا دوستان در فیوچر تریدینگ موجود هستم داخل بایننس. دوستان در اینجا دیده میتونین مثل که داخل سپورت تریدینگ ما شما که در لیمیت و در مارکت و داخل استاپ لیمیت، استاپ مارکت، تریلینگ استاپ لاس این چیزا را که ما اپلای میکنیم و داخل یک دو چیز اضافه است بچا. یکی پست آنلی. پست آنلی را مطلبش چی است؟ داخل بایننس صرافی یا داخل فیوچر تریدینگ دو رقم می باشه. یکی میکر است، یکی تیکر است. فهمیدین؟ میکر او را میگه که خودش یک قیمت جور میکنه، اپلای میکنه. او را فیسش جدا است، تریدینگ فیسش جدا است و میکر فیسش جدا است و تیکر فیسش جدا است. دوستا درباره این یگان ویدیو جور میکنم. از این مطلب در این ویدیو شما دیده میتونید. در این قسمت ما شما داخل فیوچر تریدینگ لیمیت هم لگانده میتونیم، در لیمیت هم کار کرده میتونیم و مارکت هم خریداری کرده میتونیم، استاپ لیمیت هم لگانده میتونیم و استاپ مارکت و تریلینگ استاپ لاس کلگیش از اینجا اپلای کردم میتونیم. دوستان ویدیو خیلی دراز میشه. اگر شما میخواین که درباره کلگیش ما یک ویدیو جور کنم، دوستان در زیر ویدیو کامنت لازم کنین آیا درباره این ویدیو جور کنم یا نکنم. دوستان ویدیو خیلی دراز میشه و در کامنت لازم ده ما یک جواب بتین، یک ریپلای بتین اگر میخواین که درباره پست آنلی ویدیو جور کنم و درباره مارکت و درباره استاپ لیمیت، استاپ مارکت و تریلینگ استاپ لاس درباره این ما ویدیو جور کنم. دوستان در کامنت لازم نوشته کنید. تشکر دوستان.